خب بچه‌ها میکروفونم قطع بود. اول جیبا رو در آوردم و این قسمت مارکش رو در آوردم از خط کمر در راستای جیبمون برش زدم به اندازه‌ای که من 3-4 سانت بالای کار باز بشه. ببینید تا اینجا بیشتر نمیتونید برش بزنید، پس بسته به این که چقدر براتون تنگه نهایتش اینجاست. میتونید مثلا تا اینجا هم برش بزنید، تا هرچی بالاتر برش بزنید کمتر باز میشه، هرچی پایینتر برش بزنید ببینید به این حالت بیشتر بازه، اما نهایتش تا این قسمته. خب و میذارم زیر یه مقوا، میذارم زیر کارم و کار رو میکشم به عنوان الگو. درست شد؟ این الان شد الگویی که من میخوام به این تیکه کارم اضافه بکنم. میذارم اینو کنار و الگومو برش بزنم. الگوتونه که میخواید برش بزنید حتما باید زاپاس دوخت هم براش در نظر بگیرید دیگه. به اندازه 1 سانت و نیم از این ورتر از الگوتون و به اندازه 1 سانت و نیم هم از اون سمت الگوتون. پایینش هم ببینید به این حالت صاف برش میزنم. بالای کارم همینطور زاپاس دوخت میذارم. درست شد؟ این است. حالا بچه‌ها من از این یه دونه تیکه برای نما میخوام، یه تیکه برای پشت کار. برای پشت کار اگر از این شلواردی‌های قدیمی کهنه داشته باشید از جنس لی که خوبه، بهتر از همون استفاده کنید. اگه نداشتید هم یه پارچه‌ای باشه که استقامت داشته باشه که در اثر کشیده شدن مشکلی براش پیش نیاد. پس 2 تا از این میبرم برای 2 سمت مختلف و یه دونه هم بعد رویه بچه‌ها میخوام. اون رویه رو هم بهتون میگم بهتره از چه جنسی ببری. اول اینو ببرم. خب بچه برای روی کاری پارچه ای اصلا متضاد از لی بدید، یه جوریایی که انگار خودش از اول اینجوری بوده، یعنی برای نما اینجوری بوده. حالا من از پولکی استفاده کردم، شما میتونید از دانتل استفاده کنید، از گیپور استفاده، یه چیزی متفاوت باشه. خب نیایید مثلا از همون لی استفاده کنید که اختلاف رنگش دیده بشه. ببینید 2 تا میخوام، یه دونه برای این سمت، یه دونه هم برای این سمت. خب و بعد قسمت جیبم هم همینطور بچه‌ها، برای اینکه نمامون یه جوری باشه که انگار ما خودمون خواستیم که این قسمت اینجوری اضافه داشته باشه و به این حالت باشه، میایم زیر جیبمون هم کار میکنیم که قشنگ بشه کارمون، اما یه مقدار بیشتر، یعنی اندازه 1 سانت و نیم از دور تا دور کار جا میذاریم. حالا پارچه من چون پولکیه بچه‌ها دیگه من زاپاس دوخت نمیذارم برگردونم به داخل، همینجوری دور تا دورشو میبرم و دوخت میزنم. ولی شما اگر پارچه‌تون پارچه بود و با زاپاس دوخت میذاشتید دور تا دورش رو زاپاس دوخت بذارید برگردونید و بعد جیبتون رو روش وصل بکنید. این 2 تا تیکه رو هم میبرم برای قسمت روی کارم. بچه‌ها این تیکه رو میبرم دور تا دورش رو با اتو اون 1 سانت زاپاس دوختی که داشت رو تا میزنم که بتونم راحت تر دوخت بزنم. خب ببینیم به این حالت. بعد میارم میذارم زیر این قسمت، این قراره پشت کار بره دیگه. 1 سانت زاپاس دوخت بالای کار رو در نظر میگیرم، مابقیش رو سنجاق میزنم. ببینیم به این حالت، نگاه کنید از بالا هم سنجاق میزنم. این 1 سانتی که زاپاس دوخت گذاشته بودم برای بالای کار رو میذارم بمونه و بعد بقیه‌اش رو به این حالت سنجاق میزنم. ببینید دوباره از این سمت هم همینطور. بعد یه جوری سنجاق بزنید که این خطوط بچه‌ها تو یک راستا باشه، خطوط خط کمر، خط جیب تو یک راستا باشه، جا به جا نشه. اون سمت هم سنجاق میزنم و بعد میبرمش پای چرخ، یه دوخت از روی کار میرم. خب بچه ببینید وقتی دوخت میزنیم پشت کارتون به این حالت در میاد. ببینید یه تیکه اضافه کردم و چون لبه کار تا زده بودم یه جورایی پاکدوزی هم میشه.
خب اون تیکه‌ای که قرار بیاد روی کار رو بچه گذاشتم که این تیکه بالای کار یه ساپاس دوخت دارم. اول اینجا رو پاک‌دوزی کنم، ببینین گذاشتمش پشت کار. خب اینجا رو دوخت بزنم، پاک‌دوزی کنم، بعد برش گردونم روی کار، دوخت رو برم. ببینین خب بعد اینو برمیگردم، اضافه دوختش رو، این ساپاس دوخت رو باید بچه‌ها ببرم سبک کنم. خب بچه‌ها بالاشو دوختم، اضافهش رو هم چیدم که بتونم راحت برش گردونم. ببینید الان وقتی برش میگردونم روی کار از بالا هم پاک‌دوزی میشه و الان از لبه کار میذارم دوخت، میزنم دوخت رویه. الان یه سمت کار رو دوختم، خب سمت دیگرم بتونم بعد بریم سراغ جیب. خب بچه‌ها یه بار دیگه بگم برای کسایی که متوجه نشدن که ما یه سمت کار رو چجوری دوختیم. زیر رو دوختیم، حالا میایم این تیکه رو بچه‌ها اول بالاشو میدوزم، این تیکه بالا رو که دوختم برمیگردونم روی کار و دوخت روشو میرم. تا جیبو میذارم، ببینین دور تا دور جیب رو اول خودش رو به این وصل میکنم و دوخت میزنم، بعد کلش رو میرم به اون وصل میکنم. نهایتا بچه‌ها بعد از اینکه اینو به این دوختیم میاریم میذاریم سر جای جیب اصلیمون، سنجاق میزنم و دور تا دور کار رو هم دوباره میدوزم. خب بچه‌ها اینم نتیجه کار، دوختیم، جیبامون هم گذاشتیم سر جاش. به نظر من که خیلی خوشگل‌تر از اولش هم شد. شما هم نظرتون رو برام حتما کامنت کنید. فقط یادتون باشه بهتره که جنس این قسمتی که استفاده می‌کنید یه متضاد باشه، مثل یه پارچه گلدوزی شده، مثل یه دانتل، مثل یه گیپور، یا مثل این پارچه من پولکی که این تناقض خودش زیباتر میکنه کارتون رو. یعنی شما از اول قصد داشتید که اینجوری مثلا شلوارتون رو تغییر فرم بدین. امیدوارم آموزش هم دوست داشته باشین. حتما با لایک ها و کامنتاتون به من انرژی بدین و تو تنم نشون بدم بهتون کارو.